چایی؟ ممنون. شکر نگرفتی واسه همین چای تلخه؟ امروز میخرم. اگه چیز دیگه ای هم هست بگو بگیرم. تو آشپزخونه بشقابم نیست و خیلی چیزای دیگه. این پول پیشت باشه. اگه چیزی لازم بود بخر. اگه بازم خواستی به هم بگو. بازم بهت میگم لازم نیست با من بیای کلانتری. منم باز بهت میگم که میخوام باهات بیام کلانتری. پس دیگه تکرارش نکن.